Even when you feel low, you can still go. Even when امروز قراره که این افکت فوق العاده قشنگ و کاربردی رو بهتون نشون بدم. اگر دوست دارین که این ویدیوها رو داشته باشین و دانلودش کنین و تو پروژه‌هاتون استفاده کنین، پیشنهاد می‌کنم تا انتهای ویدیو رو دنبال کنین. سلام، امیدوارم هر جا که هستین حالتون درجه یک باشه. آرش سقایی هستم و دوباره برگشتم با یک ویدیو جدید. خب تو این ویدیو میخوام بهتون این افکت رو در واقع آموزش بدم چطوری استفاده کنین، چطوری دانلودش کنین. تو خیلی از پروژه‌ها استفاده میشه. من خودم برای همین کار یوتیوبم در واقع از همین استفاده میکنم و برای خیلی از پروژه‌های دیگه هم در واقع از این افکت استفاده کردم. این افکت فوق العاده کاربردی هستش، هم برای ورود به ویدیو در واقع داره، هم برای در واقع انتهای ویدیویی که قرار خارج بشه. و میتونیم بدون اینکه حالا بخواین اصطلاحاً اوپاسیتی آخر ویدیو کم بشه، یه همچین در واقع افکتی رو بندازین، خودش حذف میشه. حالا ویدیو بعدی رو زیرش میندازین. حالا من چند مورد رو اینجا بهتون نمایش میدم که فوق العاده کاربردی هستش. بریم که توی نرم افزار بهتون بگم. در بخش افکت ها شما میتونید این پریست رو اضافه کنین. اگر پنل افکت نبود تو بخش ویندوز بوتن افکت رو میزنید و پنلش اضافه میشه. بعد از اینکه اضافه کردین کلیک راست میکنید، ایمپورت پریست رو میزنید و پریست مد نظر رو اضافه میکنید. بعد از اینکه پریست رو اضافه کردین، حالا من قبلا اضافه کردم دوباره ادش نمی‌کنم، تو بخش پریست ها میتونید پیداش کنید. یه بخش این و آوت داره. بخش اینش برای اینه که اول ویدیو اجرا بشه این پریست یا افکت، و بخش آوتش هم مربوط به اینه که آخر ویدیو در واقع اعمال بشه. من چند نمونه در واقع مربوط به افکت شروع ویدیو رو بهتون نشون میدم که به چه شکلی هستش و تنوع زیاد داره که نوشته از پایین بالا چپ و راست میتونید در واقع اون شکل موس بیاد و در واقع اون تغییرات روی ویدیوتون اعمال بکنه. بخش آوتش رو بریم چند نمونه ببینید که به همین راحتی بعد از اینکه آوت رو اضافه کردیم میتونیم ویدیو بعدی رو زیرش بذاریم که مثل اسلاید شویی بشه و بره بعدی و بعدی رو بهتون نشون بده. اینم چند نمونه از افکت‌های آوت. امیدوارم که توی پروژهاتون از این پریست استفاده کنین و فوق العاده کیفیت کار رو چند لول بالاتر ببرین. اگر میخواین باز هم از این پریست ها در واقع داشته باشین، بتونید دانلود کنین و یاد بگیرین و عقب نمونی، پیشنهاد میکنم حتما سابسکرایب کنین. هر سوال دیگه ای داشتین یا هر مورد پلاگین پریستی با سوال داشتین، باز نیاز داشتین، تو بخش کامنت ها بهم بگین که من حتما آموزشش هم براتون بذارم. اینستا منو از دست ندین، جلوتر در واقع بهتون میگم که قراره شبش چه ویدیویی داشته باشم. و تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.